جهاد بزرگ به وسیله قرآن خیر نمیگن که نوز بلا قرآن رو در سر کافر بزن. به وسیله قرآن جهاد یعنی چی؟ یعنی با فهمیدن درست قرآن از دین و از قرآن چیکار بکن؟ دفاع بکن. و این چیزی که واقعیت رو بگیم به عنوان یک کمبود، مثل کمبودایی که دیگه که ما و شما در دیگه عرصه ها داره. در عرصه طبی کمبود داریم، مریض ما متاسفانه به خارج میره. در عرصه به عنوان مثال انجینری و ساختمانی کمبود داریم، کمی تعمیر بی‌تر میسازیم مگر انجینر از خارج بیاریم. در عرصه اقتصادی کمبود داریم، محتاجیم، همه چیز ما به مشکلات میآید. در عرصه صنعتی مشکل داریم، متاسفانه هر چیزی که داریم و استفاده میکنیم همه خارجیه و الی آخر. در عرصه فهم قرآن هم واقعیت دین کمبود داره. هرچند نسبت به 30-40 سال جلوتر الحمدلله زیادن کسانی که قرآن را حفظ کردن، کسانی که ترجمه قرآن را میفهمن، اما به او اندازه‌ای که به درستی بتونیم از قرآن دفاع بکنیم واقعیت اینه که یا نمیتونیم یا تعداد از ما که میتونیم هم کم.